السلام علیکم دوستای عزیز، امیدوارم خوب باشه و صحتمند باشین. بازم خوش آمدید در یک ویدیو جدید آموزش زبان انگلیسی ما. دوستای عزیز، امروز ما درس داریم مورد محاوره یا گفتگو است بین دو دوستا که صحبت میشه. اونا رو ما میآموزیم و همچنان شما همراه ما تکرار کنید. اگر ویدیو ما خوشتان داد، چینل یوتیوب ما را سبسکرایب کنید و همچنان صفحه فیسبوک ما را لازم لایک کنید. پس درس‌های خود را آغاز میکنیم. های، های، سلام. هلو، هلو، سلام بر شما. وقتی که یک کسی بگه های، بالمقابل شما بگین هلو. How are you? How are you? چطور هستین؟ یا شما چطور هستین؟ I'm fine and doing well. I'm fine and doing well. شکر خوب هستم و خوب میگذره. شکر خوب هستم و خوب میگذره. What's about you? What's about you? شما چطور یا شما چطور هستین؟ یا چی حال دارین؟ Yeah, I'm okay. Yeah, I'm okay. بله من خوب هستم. Yeah, I'm okay. بله من خوب هستم. Where are you? Long time no see. Where are you? Long time no see. چی کار میکنی؟ بسیار وقت شده ندیدم. چی کار میکنی؟ بسیار وقت شده ندیدم. Where are you? Long time no see. چی کار میکنی؟ بسیار وقت شده ندیدم. I'm here, but I was little busy. I'm here, but I was little busy. من همینجا هستم اما کمی مصروف هستم. من همینجا هستم اما کمی مصروف هستم. What are you doing now? What are you doing now? حالا چی کار میکنی؟ I am working as an engineer in a private company. I am working as an engineer in a private company. من به حیثیت یک مهندس یا انجینیر در یک شرکت شخصی کار میکنم. من به حیثیت یک مهندس در یک شرکت شخصی کار میکنم. Oh, that's great. Oh, that's great. Oh, بسیار عالی. Oh, that's great. Oh, بسیار عالی. Thanks. تشکر. By the way, what are you doing? By the way, what are you doing? تشکر. خب شما چی کار میکنید؟ تشکر. خب شما چی کار میکنید؟ I'm free and have no job. I'm free and have no job. من بیکار هستم و هیچ وظیفه ندارم. من بیکار هستم و هیچ وظیفه ندارم. Why are you not doing any job? Why you are not doing any job? چرا کدام کار نمیکنید؟ چرا کدام کار نمیکنید؟ I have gone in many organizations and I have given my interview in some of them. I have gone in many organizations and I have given my interview in some of them. من با بسیار ادارات رفتم و با بعض آنها اینترویو خود را دادم. من با بسیار ادارات رفتم و با بعض آنها اینترویو خود را دادم. So, what's the result? So, what's the result? پس نتیجهش چطور شد؟ پس نتیجهش چطور شد؟ Yeah, I'm hopeful to find a good job. Yeah, I'm hopeful to find a good job. بله امیدوار هستم که یک وظیفه خوب پیدا میکنم. بله امیدوار هستم که یک وظیفه خوب پیدا میکنم. Good luck for you. Good luck for you. شانس خوب برای شما. شانس خوب برای شما. Yeah, thanks. Yeah, thanks. بله تشکر. Nice to meet you. Nice to meet you. خوشحال شدم از دیدارتان. Nice to meet you. خوشحال شدم از دیدارتان. Me also. Me also. همچنان منم. Thanks. Goodbye. تشکر. خدا حافظ.
goodbye see you goodbye see you خدا حافظ با امید دیدار. دوستای عزیز، این هم بخش محاوره گفتگو بود بین دو دوستا. شما اگر این درس رو خوش کردین لطف نموده با دوستای خود شریک بسازید و همچنان سفر لایک کنید برای آموزش بیشتر و همچنان چینل ما را سبسکرایب کنید. تا لحظات دیگر خدا حافظ. الله نگهدار.